تو این ویدیو می‌خوایم ببینیم که مشروطه خواهای ایران ایده هاشون رو از کجا آورده بودن. انقلاب مشروطه ایران 1906 اتفاق افتاد، اول قرن 20. آدمایی که تو این انقلاب موثر بودن یه ایده هایی داشتن، یه چیزایی می‌خواستن. این یه اجماعی بود تقریباً بینشون که اینا چیزای مهم ما هستن. این خواسته ها از کجا آمده بود؟ این آدما ورودیشون چی بود؟ چی خونده بودن؟ می‌خوایم توی این ویدیو درباره این سوالا فکر کنیم. بازه زمانی این ویدیو هم قرن 19 در واقع فاصله بین عهدنامه ترکمانچای تا انقلاب مشروطه 80 سال تقریبا بین این دو تا سند مهم تاریخ ایران فاصله است، ترکمانچای و فرمان مشروطه. میخوایم ببینیم که تو این 80 سال کیا کجا داشتن حرف میزدن، صدا داشتن در جامعه ایران درباره سیاست، درباره اقتصاد، درباره مالیه، درباره حکومت. چی میگفتن؟ کی بودن؟ کجا میگفتن؟ چطوری میگفتن؟ چی میگفتن؟ یه مرور کلی میخوایم بکنیم، نه جامع نه جزئی و تخصصی، ولی میخوایم یه خورده درباره این سوال کنجکاوی کنیم و تا آخر ویدیو جوابای خوبی هم بهش میدیم. واقعا بیشتر اینا مال دوره ناصرالدین شاه هستن، چون از این 80 سالی که میگیم بین این دوتا سند فاصله است، 50 سالش تقریبا ناصرالدین شاه پادشاهه. البته تو این ویدیو ما خیلی با پادشاها کار نداریم، ما با حرفا و کارهای بقیه آدما کار داریم، نخبه ها، الیت. نخبه هم که میگیم نه اینکه اینایی که مثلا همه فکرای درخشانی داشتن، این حرف نیست. حتی این نیست که کارنامه‌های پاکی اینها داشتن. داریم از صفات‌های خوبشون نمیگیم، داریم از آدمایی صحبت میکنیم که فکر داشتن و اندیشه‌ای داشتن یا حاملش بودن که اثر داشت روی راهی که این کشور رفت یا راهی که میتونست رفته باشه، رو راهی که میتونست بره. این ویدیو درباره بعضی از این آدم‌هاست، باز همشون هم نیستن، بعضی از این آدم‌ها و منشأ فکری بعضی از این آدم‌هاست. کی بودن؟ چی میگفتن؟ کجا میگفتن؟ چطوری میگفتن؟ یه چیزی هم بگم، وسط این ویدیو اگر احساس کردید یه خورده پراکنده است و اینها، صبر کنید. یعنی اگه موضوع براتون جالبه تا آخرش منتظر باشین، تا آخر همراه ویدیو یعنی بیاین. من آخرش یه خلاصه ای ازش میگم، یه چارچوبی به حرف میدم که فکر میکنم کمک میکنه یه شکل خوبی ماندگاری توی ذهن پیدا بکنه. ناامید نشین اگه وسطش دیدین یه خورده پراکنده است، آخرش جمع میشه. خب ایران قرن 19 در ایران هستیم، در قرن 19 میلادی. کیا دارن از این حرفا میزنن؟ عمدتاً بخوایم اینا رو دسته‌بندی کنیم، کسایی که حرفایی برای اصلاح میزنن، عمدتاً اینا دو جور آدمن، دو تیپ آدمن. از همینجا میشه یه حرف مثلا بزرگی زد، گفتش که فکر نوسازی و تجدد از دو تا مسیر انگار داشت میامد در ایران. یکی از طرف خارج رفته ها یا از طرف درس خونده ها، یکی هم از طرف کسایی که توی نظام کار کرده بودن، از درون با تجربه متوجه ایرادها شده بودن، متوجه نقصها شده بودن. اونایی که خارج بودن به چشم خارج رو دیده بودن یا خونده بودن، با آشنا با اون طرف شده بودن، داشتن میگفتن که پس ما عقبیم، باید وضع درست کرد. اونایی که تو کار کرده بودن بعضن به تجربه رسیده بودن که خب ایراد خیلی زیاده، واقعا باید وضع درست کرد. نتیجه کلی یکیه کم و بیش، ولی از این دوتا راه متفاوت دارن میان بهش. اون گروه خارج رفته ها، گروه درس خونده ها، حالا هم اروپا نرفته بودن. وقتی میگیم خارج دیگه خارج از ایران منظور واقعا، چون بعضیاشون مصر درس خونده بودن، بعضیا هند، بعضیا عثمانی، اما همین که پاشون رو از ایران بیرون گذاشته بودن، انگار یه دنیای جدیدی رو تونسته بودن ببینن و بعد در مواجهه با این دنیای جدید متوجه شدن که یا خیال کردن متوجه شدن که اشکال کار ایران کجاست. اینا بعضیاشون شروع کردن این فکره رو منتقل کردن به بقیه، از این چیزی که فهمیده بودن با بقیه حرف زدن. گروه دوم که میگیم اینا اصلا از ایران خارج نشده بودن، منتها فهمیده بودن وضع خرابه، از رو تجربهشون صحبت میکردن. معمولا مدتی رو توی دم و دستگاه دولتی بودن، چند سالی کارهای اداری کردن، به تجربه دیدن چقدر گیر و گور هست توی سیستم، نمیشه کار انجام بشه و بعد شروع کردن از یه جایی به نوشتن و انتقاد کردن از وضع موجود و راهکار دادن، پیشنهاد دادن یا مثلا ایدئالایی درست کردن برای اینکه مسئله ها رو حل کنیم، از این وضع بیایم بیرون. راهکارایی هم که اینا میدادن
عمدتاً الگو گرفته از گذشته بودن. چاره رو از درون مثلا میخواستن پیدا بکنن. روی سخنشون عمدتاً با شاه دارن نصیحت میکنن، مثلا اندرزنامه مینویسن، سیاستنامه یادآوری میکنن. اون خارج رفته ها در مقابل بیشتر یا سفرنامه مینویسن، چون بالاخره رفتن خارج، مشاهداتشون و همون چیزایی رو که دیدن و باعث شده چیزایی رو بفهمن همونا رو تعریف میکنن که بقیه هم به همون نتیجه برسن، یا روزنامه در میارن یا اصلا ترجمه میکنن. ولی به هر حال دوره ایه که جامعه مشخصاً داره به ایده ها و فکرای تازه میرسه، یعنی مواجه میشه با حرفای تازه‌ای و یه کار خیلی مهمیه توی اون جامعه، توی اون مقطع نوشتن. خیلی خیلی مهمه. کسی که داره مینویسه اون کسیه که میتونه اندیشه‌ای رو و ایده‌ای رو منتقل بکنه. در دوره‌ای که بازار منتقل کردن اندیشه خیلی داغه، خیلی حرفا تازه است، این نوشتن خیلی هم مهمتر از همیشه است. نوشتن و ترجمه کردن. پس چی گفتیم؟ پس میگیم داریم خیلی کلی که نگاه میکنیم اینا دو تا دسته هستن. اگه به این که چی مینویسن هم بخوایم باز خیلی کلی نگاه کنیم، میبینیم 5 جور چیز مینویسن تقریبا. در این موضوع وقتی دارن حرف میزنن 5 جور چیز مینویسن. یه جورش این اندرزنامه ها و سیاستنامه ها و ایناست. یک قالبش سفرنامه هاست. یه قالبش مقاله هایی که تو روزنامه مینویسن. یه قالبش ترجمه کتابه. درباره اینها حالا یکی یکی صحبت میکنیم. هم از بعضیاشون مثلا میتونیم بزنیم، بعضیا که خورده جالب ترن یا آشناترن، یا حالا برای بعضیاشون مثال میزنیم که یک کمی فضای فکری اون موقع رو بشناسیم، با فضای فکری ایران قرن 19 آشنا بشیم. و به نظر من این حالا هم برای فهمیدن اون موقع خوبه که بالاخره بفهمیم چی شد که انقلاب شد، تو چه فضای انقلاب شد، و هم راستش به شکل عجیبی به نظرم شبیه به یه بخش بزرگی از سیاسی نویسی همین امروز. حالا ببینید واقعا هم طبقه بندی ها رو، هم مثالا رو، هم اصلا این دسته بندی گنده‌ای رو که ما اینجا کردیم خیلی به نظر من جالبه، خیلی جالب. بریم ببینیم اینا رو، بریم از اینا یه خورده هم نمونه ببینیم، هم درباره‌شون صحبت کنیم که چیکار می‌کردن. اولا بریم سراغ ترجمه. ترجمه چیه؟ ترجمه اینه که خب تجدد یه اتفاقی نیست که در ایران افتاده باشه، که یه جای دیگه در اروپا افتاده. ما بریم ببینیم اون چی بوده، اونا چیکار کردن که از اون وضع رسیدن به این وضع، ما هم همون کاری رو که اونها کردن اینجا بکنیم، همون پیشرفت‌های اونها رو هم بهش خواهیم رسید دیگه، یا اینکه حداقل کمکمون میکنه برای رسیدن بهش، بفهمیم اونجا چه اتفاقی افتاده. این کاری بود که ترجمه میخواست انجام بده. از همون زمان عباس میرزا ترجمه آثار اروپایی شروع شد. اول بیشتر متنای نظامی، بعد کم کم رفتن سراغ موضوعای دیگه. مثلا رساله دکارت رو منتشر کردن، دار ترجمه ناصری را افتاد زمان ناصرالدین شاه، رساله دکارت ترجمه شد، یه بار ترجمه شد، جمع کردن سوزوندن اینا، یه بار دیگه اومدن یه مقدمه براش نوشتن، این دفعه که حکمای عالی مقدار این دولت که بی‌نیازن از این کتاب، ما اینو داریم واسه خودمون ترجمه می‌کنیم و اینا. اسمش هم گذاشتن حکمت ناصریه، چون ناصرالدین شاه اجازه داده بود مثلا منتشر بشه. این اولین کتابی بود که ایرانی‌ها رو آشنا کرد با ایده روشنگری. حالا یه تک و توکی خبر داشتن از قبل خودشون مستقیم، ولی یه گروه بزرگتری با این کتاب کلاً متوجه داشتن می‌شدن که دنیا چه تغییری کرده، چیا داره عوض میشه. می‌دیدن که آره این به نظر میسه در غرب دارن، یه بعضیا میگن که اون چیزی که پایه و اساس همه چیه عقله، اون نیست که کشیش و کلیسا میگن. دارن میگن هدف اینه که مثلا خوب زندگی کنیم، کیفیت زندگی بره بالا. علم تجربی، فلسفه عملی، اینا داره مثلا اولویت پیدا میکنه. این که بریم در طبیعت مثلا کنجکاوی کنیم داره مهم میشه، بریم دنبال چیزهای تازه. این رسم تازه‌ای بود واقعا. 2 تا ویدیو ما تو کانال داریم، من حیفمه واقعا اینجا وسط یه حرف دیگه هم هست ولی حیفم میاد بهش اشاره نکنم. یکی این ویدیو ما نشون دادیم توی سالن روشنگری موزه سلطنتی لندن، یه سالن هست به نام روشنگری. اونجا نشون میده که وقتی انگلیسی‌ها راه افتادن دور دنیا در این دوره‌های معروف به عصر روشنگری، انگلیسی‌ها، اروپایی‌ها و مخصوصا انگلیسی‌ها و اسکاتلندی‌ها اینا راه افتادن دور دنیا گشتن، چی با خودشون آوردن؟ این کنجکاوی در طبیعت که گفتم یعنی چی؟ اونجا هست عکس و فیلم و اینا هست از اینکه اینا چی جمع کردن، از برگ، از درخت، از پرنده، ماهی، انواع حیوونا، گیاها، تا از این ور ابزارهای تازه‌ای درست کردن برای اینکه مثلا پدیده ها رو بتونن توضیح بدن.
بتونن سر از کار دنیا در بیارن، از اینکه برن تلاش کنن فرهنگ‌های دیگر رو بشناسن، اصلا اسلام چی میگه، بودایی چیه، کنفوسیوس چی گفته، بریم ببینیم اون طرف دنیا اصلا چه خبر هست، چی میشه ازش فهمید. اینا واقعا کارهای رسمای تازه بود. بعدترش رسید همینا که به نقشه برداری کنیم. الان میبینیم اسناد اون موقع رو خیلی جاها، واقعا خیلی جاها از اون موقع اینا یه طوری رفتن شناسایی کردن، ثبت کردن اطلاعات رو، چون می‌خواستن برن بهره برداری کنن. قطعاً برای آباد کردنش اصلا بگو نرفته بودن. ولی این قدم اولی که گذاشتن این بوده که رفتن یه طوری شناسایی کردن، اطلاعات رو ثبت کردن، تاریخ و جغرافیای اونجا رو، که کسانی که قرنها ساکن اون منطقه ها بودن بعداً برای شناختنش نیازمند همون نقشه ها و همون سندها و همون کتابا و همون دانشه شدن. یعنی تاریخ و جغرافیاشون رو خیلی مثل ما خیلی بچه‌هاش رو به کمک همین کارهای غربی‌ها بعداً شناختیم. وقتی میگیم نخبگان ایرانی داشتن متوجه آورده‌های روشنگری در اروپا میشدن، یعنی داشتن یک تلیعه ای از نتیجه های اینا رو میدیدن این حرف خیلی تازه است. یه ویدیوی دیگه هم گفتیم تو باز دوباره کانال داریم، اونم بی ربطه ولی واقعا حیفم یاد نگم. این مال مثلا 2.5 سال پیش از اون ویدیوهای اوایل ماست، درباره اینه که شهرهای اروپایی در قرنهای گذشته چه بویی میدادن. یه پروژه تحقیقاتی بوده با بودجه یادم نیست اتحادیه اروپا فکر کنم یا کمیسیون اروپا مثلا، برای اینکه جواب این سوالو پیدا کنن، بتونن بوی اروپا یا مثلا بوی لندن قرن 16 رو مثلا بازسازی کنن. من یادمه وقتی که اینو تعریف میکردم برای بعضی از دوستان و آشناهام، واکنششون این بود که اینا دیگه پولشون زیادی کرده دیگه، چرا پولو میریزن دور، مثلا یه همچی تحقیق بیفایده ای میکنن، اینا دیگه مثلا نشون دهنده اینه که سیستم خرابه. حتی فکر کنم تو کامنت ها هم از این حرفا بود چند تا. یه جواب این حرف همینه دیگه، که این روحیه کنجکاوی، این روحیه رفتن دنبال شناختن اون چیزی که هنوز اصلا نمیدونیم ممکنه اونجا باشه یا نباشه، حتی اگه بدونی فایده نمیدونی داره یا نداره، تلاش برای فهمیدن اینا اون چیزایی که در اثر همون تغییر فرهنگی در اروپای عصر روشنگری نشونه‌های شروعش مشخصه و ما ممکنه هنوز کامل ندیده باشیم اینها رو، راستش هنوز ممکنه درست چشممون بهش باز نشده باشه. از همین تحقیقات به ظاهر بی هدفه که داروین در میاد که دید ما نسبت به این که اصلا آدمیزاد از کجا اومده براش پیشنهادهای جدید میاد، یه دید جدیدی شکل میگیره، یک تئوری جدیدی شکل میگیره و بعداً یه همچین استقبال بزرگ اجماعی روش شکل میگیره. از دل همین کنجکاوی به ظاهر بی هدف دیگه. خلاصه ولی این که نخبگان ایرانی هم داشتن اینطوری متوجه این تغییر در اروپا میشدن. آره، کنجکاوی در طبیعت، پرسیدن سوالای تازه، دنبال چرایی پدیده ها رفتن، خرد، نیروی اندیشه، اینا مهم شده در نتیجه عصر روشنگری و یه مسیر انتقال این فکرها به ایران مسیر ترجمه است، مثل ترجمه کتاب دکارت که از اثرگذارترین کتابای عصر روشنگریه که همچین تغییری رو ایجاد کرده. بر همین ترجمه شدنش به فارسی خیلی مهمه. حرف درباره اهمیت ترجمه بود دیگه. همین دار و ترجمه ناصری راهی رو باز کرد گروهی از ایرانی‌ها با ایده‌های دنیای جدید آشنا بشن. یه نمونه دیگه کتاب حقوق ملله. این کتابم به فارسی ترجمه شد. مفاهیمی مثل دولت، مثل قانون، مثل ملت، اینا به شکل مدرن دارن برای اولین بار تعریف میشن اصلا به زبان فارسی. ترجمه راه بسیار بسیار مهمی بود. حالا البته سر همین ترجمه ها، اصلا سر این که چقدر این مفاهیم داشتن دقیق منتقل می شدن یا نمی شدن و احتمالاً نمی شدن، به خاطر اینکه اصلا ذهن و زمینه نخبه ایرانی آشنایی نداشته با این مفهوم، برای همین نمیتونسته کامل منتقلش بکنه و بعد این ناقص منتقل شدنش چقدر نقش داشته در ناکام موندن در جامعه در رسیدن بهش. درباره این حرف خیلی زیاده. این حالا بعداً به این برمیگردیم. الان اولش فقط شرح اتفاقات. پس یه سری ترجمه ها بودن که ایده ها رو از غرب می آوردن. شبیه همین ورودی ها رو ولی از سفرنامه های آدمای خارج رفته هم میشد گرفت. اونجا هم یه سری رفته بودن سفرنامه نوشته بودن که اینا هم پر بود از نشانه های پیشرفت غرب. ایده پشت سفرنامه ها این بود که یه مقایسه ای بده دیگه، که آهای ملت، اگر در بدبختی، ناامیدی، ناامنی دارید زندگی میکنید، فکر نکنید همه دنیا وضع همینه ها. یه جاهایی هست که خیلی بهتره، یه جایی هم هست که کمی بهتره، ولی خلاصه خیلی جاها هست که از ما خیلی بهتره. خیلی از آدما در همین عصر حاضر
شما، همین زمان من و شما دارن خیلی خوشبخت‌تر زندگی میکنن. ما تو این دنیا یه کلاهی داره سرمون میره، یه جایی کارمون اشتباهه، عقب موندگی کشور یعنی این دیگه. بعد با این مقایسه توقعی ایجاد میشه، بعد امید هست که جامعه بره دنبال برآورده کردن این توقع و در نتیجه به سمت خوشبخت شدن حرکت کنه، خوشبخت‌تر بشه، راضی‌تر بشه، بالاتر بره کیفیت زندگی مردمش دیگه. این بود که در دنیای کم اطلاعات اون موقع این سفرنامه‌ها واقعاً یک پنجره‌ای بود به دنیای دیگه، که آره یه دنیای دیگه هم هست و داره زندگی میشه. اینا سفرنامه ها بود. یه دونه کتاب بود، البته خیلی کتاب مهمی شد، به اسم سفرنامه منتشر شده بود ولی در واقع سفرنامه نبود، اسمش بود سفرنامه ابراهیم بیگ، ولی در واقع یه ترکیبی از واقعیت و قصه است. یه رمان 3 جلدیه از کتاب‌های زاله هم بود، اصلا قبل مشروطه ممنوع بود. سفرنامه ابراهیم بیگ داستان سفر یکی از خارج به ایران، در واقع داستان یک ایرانی نسل دوم مهاجر ساکن مصر که اصلا ایرانو ندیده، دور از وطن بزرگ شده چون باباش تاجر بوده و از باباش درباره ایران یه چیزایی شنیده، باباش خیلی عشق وطن بوده و واسه این تعریف کرده و این بچه هم خیلی با علاقه به ایران بزرگ شده. حالا برای اولین بار بعد از اینکه پدرش مرده میخواد بره ایران. میره، حالا یه خورده جاتم میگم دربارش، میره اوضاع رو میبینه خیلی داغونه، شروع میکنه به انتقاد کردن. کتاب تندیه، کتابش واقعا نسبت به نظام خیلی تنده، ممنوعش میکنن. بعد میگن ملت جمع میشدن قاچاقی میخوندن، بعد مثلا اگه در حال خوندن گیرشون مینداختن میگفتن که نه ما داشتیم میخوندیم که انتقاد کنیم ازش، یه ردیه‌ای بنویسیم. حالا وضع کتاب از این نظرها جالبه، خودش هم واقعا فاز جالبی داره قصه. من البته کامل نخوندمش، میگم یه بخشایشو خوندم ولی کامل هنوز نخوندمش. میگه که آره این ابراهیم بیگ شخصیت اصلی که داره سفر میره به ایران خیلی تعصب داشت روی ایران و هر کسی که بد میگفت، مثلا یکی میگفت رشوه میگیرن تو ایران مامورا، سرباز مثلا پا برهنه از ولایاتو فروختن، شهرها کثیف شده، حماما آبش گندیده است، اینا چون آدما میومدن ایران برمیگشتن اینو میگفتن، این عصبانی میشد، دست به یقه میشد، میزدشون، ریششون رو میکشید. آدم محترمی بود، آدم اهل دعوا اینا نبود، ولی وقتی اینطوری حرف میزدن میگفت شما بیخود میگین سیاه‌نمایی میکنین، اتفاقا خیلی هم ایران آباده اینا. خلاصه این آقا پدرش میمیره، بعد میخواد پاشو بره ایران، سر راه میرسه به استانبول، میره خونه رفیق قدیمیش که میشه همین نویسنده این کتاب. اونجا با هم صحبت میکنن، درباره یه کتابی صحبت میکنن که احمد طالبوف نوشته بوده که خیلی گفت و اعتقاد کرده بوده که وضع بده و اینا. این ابراهیم بیگ نسل دوم ایرانی وطن ندیده، فقط از بابا شنیده، میگفت بابا این کتابا چیه، اینجا سیاه نمایی میکنن، من خودم در جریانم، پیشرفت کردن مملکت، اینا نمیگن، اینا در محل انکار. خلاصه این حالا ادامه مسیر میده، از استانبول میاد به ایران، چون میرن از شمال هم میرن از آسیای میانه میان پایین. مشهد هم میخواد بره اول. میاد هرچی به ایران نزدیکتر میشه نشانه های خرابی وضع مشخص‌تر میشه، هرچی نزدیکتر میشه میبینه نه بابا واقعا مثل این که وضع خرابه. کم کم شروع میکنه به بد گفتن و انتقاد کردن و هی لحنش تندتر و تندتر میشه. بعدم مثلا از سفر برمیگرده، فکر کنم آخر کتاب از درد وطن دق میکنه میمیره. کتابشو میخونین که واقعا پیشنهاد میکنم که بخونین، خیلی خیلی جذاب واقعا. حالا فکر میکنم شاید بعد نماشه خلاصه کتاب رو بگم. اگر فکر میکنید که ایده خوبیه که یه ویدیو درست کنیم در مثلا 1 ساعت اینا حداقل فکر کنم بشه، من خلاصه یک سفرنامه ابراهیم بیگو بگم، کامنت بدین لطفا. یه کسی یعنی کامنت بذاره، بعد روش لایک کنین، من ببینم که چقدر میخواینش که خلاصه اون کتاب رو بگم، بعد من دربارش تصمیم میگیرم. مثلا فکر کنم کامنت مثلا 100 تا لایک بخوره منطقیه که بهش فکر کنم. حالا ببینید خودتون، کتابشو میشه دید، کتابش تو اینترنت هست، حتی فایل صوتیش من دیدم تو یوتیوب هم هست که خونده یه کسی کاملش هست، ولی خب میگم کاملش زیاده، 3 جلد کتابه، ولی کتاب جالبی به هر حال. حس میکنین که یه آدم عصبانی دلسوز شاکی نشسته، خیلی پردرد، خیلی صریح، خیلی خشمگین، داره نقد میکنه، داره گله میکنه، همه رو میگه، وزیر رو میگه، وکیل رو میگه، سپاه رو میگه، شاه رو میگه، درباری رو میگه، مردم عادی رو میگه، تاجر رو میگه، آخوند رو میگه، معلم رو میگه، سیاستمدار رو میگه، اخلاقشون رو میگه، ادبشون رو میگه، نگاهشون به دنیا رو میگه. و باز دوباره غم انگیزترین جاش شاید اینه که امروز هم که میخونیم هنوز خیلی از حرفاش ملموسه. در واقع حرفای نویسنده کتاب زین العابدین مراغه‌ای واقعا عجیبه. حالا
اینش عجیبه. ولی از اون طرفم وقتی توصیف میکنه شرایطو، مثلا ما میگیم شرایط بد بود، مثلا میگن ایران در فساد بود، ولی وقتی توضیح میدی میگه من اومدم بعد از به عشق زیارت امام رضا از کجا کوبیدم اومدم برای اولین بار در زندگی. خیلی آدم مثلا شیعه معتقدی هم هست، حالا میخوام برم حموم، قبل از اینکه برم زیارت رفتم حموم، انقدر دوتا آب حوضش کثافت بود نمیتونستی بفهمی کدوم تمیز کدوم کثیفه. بعد میگم این چه بو میده این آب، انقدر چرک کثیفه. میگه نه اینو مثلا حاجی گفته حلال کره پس تمیز خوبه. میگه کثیف رفتم همون کثیف‌تر اومدم بیرون. آدمیه که پول راحت داره دیگه، یعنی پول دستشه و میتونه هر چقدری که بخواد هزینه کنه. بگذریم این سفرنامه، البته میگم نیمه تخیلی داستانیه، خیلی جاهاش داستانیه، ولی سفرنامه‌های واقعی خیلی مهمی هم داشتیم. مثلا یکی سفرنامه میرزا صالح بود. میرزا صالح یکی از اولین محصلایی بود که عباس میرزا فرستاده بود اروپا درس بخونن. اینم رفت سفرنامه نوشت که میگه بابا پارلمان، آزادی، نظم، دستگاه قضاوت، دستگاه قضا، انقلاب، صنعت، موزه، از این چیزا گفت. اینا رو من اینجا دارم میبینم، این چه چیز جالبیه. بعدن هم یه روزنامه شروع میکنه در آوردن، اولین روزنامه است فکر میکنم، روزنامه مهمی میشه، مثلا روزنامه جای مهمی میشه در واقع برای اینجور حرفا رو زدن، برای اینکه مثلا ایده های مشروطه رو پخش بکنن. خود روزنامه میشه یک جای مهمی. ملکم خان در لندن روزنامه قانون رو در می آورد، اونم روزنامه خیلی مهمی بود. یا روزنامه اختر که دوباره در استانبول در می اومد. روزنامه نبودن دیگه، حالا گاهنامه بودن، ولی مهم بود چون حرفای تازه‌ای می‌زدن. روزنامه قانون می‌نوشت که مثلا دولتی که قانون نداشته باشه حق نداره مالیات بگیره. ننگ بر مثلا خلق بیشعور و بی‌غیرتی که به دولت بیقانون مالیات بده. ادبیاتشون هم اینجوری بود دیگه. و با همین مطالب تونستن برای ایده‌های مشروطه یه موافقانی رو بسیج کنن. پس ما که الان داریم نگاه میکنیم که فضای فکری نخبگان مشروطه خواه ایرانی چطوری شکل گرفته، چی بوده، چی میگفتن، کجا میگفتن، کیا میگفتن، اینا دارن میگن. همین اسمایی که داریم میگیم داشتن میگفتن. چند تاشون رو گفتیم، چند تا دیگه شون هم میگیم. گفتیم هم که اینا دو تا گروه بودن، اینایی که اندیشه‌های اصلاح داشتن، مترجما بودن و سفرنامه نویسا بودن و روزنامه نویسا بودن که از غرب می آوردن ایده ها رو، و یه عده‌ای که چیز مینوشتن، از گذشته ایران دنبال چاره میگشتن، دنبال راه حل میگشتن، که اینا بیشتر اندرزنامه مینوشتن، سیاستنامه مینوشتن، خیلی وقتا به شاه مینوشتن، عموما شاه رو خطاب قرار میدادن و موعظه میکردن، با قدرت صحبت میکردن. اینا میگم اندرزنامه، سیاستنامه، اینا اونایی که بیشتر از تو خود دم و دستگاه آمده بودن بیرون، به تجربه دیده بودن اوضاع خرابه. حالا چند تا نمونه های کتاباشون هم همینه که اینجا مینویسیم، این طرف فکر کنم اینجا مینویسیم. اینا از این چیزا مینوشتن، اندرزنامه ها و سیاستنامه ها مینوشتن. از اونها بودن که تو دستگاه آمده بودن بیرون. اونای دیگه ای که میگیم از خارج داشتن میومدن، سفرنامه نوشته بودن یا رساله مینوشتن یا مثلا مقاله روزنامه مینوشتن و اینها. سفیر ممکن بود بوده باشن، ممکن بود وزیر بودن رفتن خارج رو دیدن، ممکن بود برای تحصیل رفته بودن، بعضیا برگشته بودن ایران نوشته بودن، بعضیا همون جایی که بودن داشتن مینوشتن. مثلا ایشون روسیه دیده بود، عثمانی دیده بود، هند دیده بود، مصر دیده بود، از نگاه خودش میاد مثلا مشکل رو میگه و راه حل رو میگه. و شاید از همه مهمتر، مشهورتر ملکم خان. این خیلی خیلی مهمه، چون میگن که فکرهای مشروطه یه عده میگن از عثمانی آمد ایران اصلا، یا حداقل قبلا این حرف خیلی گسترده تر پذیرفته ای بود. وقتی میگن فکرهای مشروطه خواهان ایران از عثمانی میومد، یک شاهدش، یک نمونهش ملکم خان از نویسنده های مؤثر اون دوره است. دیپلمات بود خودش، میخواست به کمک تجربه کشورهایی که دیده از جمله عثمانی یک نسخه‌ای برای بهبود وضع ایران بنویسه. از اونایی هم هست که خیلی موافقان و مخالفان سرسختی داره، هم شدیداً یعنی تمجید میشه، هم شدیداً محکوم میشه، و واقعا هم کارهای تمجید لازمی کرده. از همه مهمتر این که از قانون خیلی صحبت کرده که خیلی حرف مهمی بوده. امروز خیلی صحبت کردن از قانون مهمه، شما ببین دیگه اون موقع 120 سال پیش چقدر مهم بوده. و البته کاری هم کرده که محکوم کردن لازم داره، یعنی اونها هم که شاید محکومش میکنن بی اساس نیست حرفشون، اصلا پاش توی بعضی از امتیازنامه‌های خیلی بدنام زمان قاجار گیر خودش. منتها از اینها گذشته در این که خیلی مؤثر بوده ایشون، فکرش
روی مشروطه خواهان تردیدی من ندیدم خیلی کسی داشته باشه. یک رساله مهمی ملکم خان می‌نویسه به اسم دفتر تنظیمات. از مهمترین آثار سیاسی این دوره است. اولین متن قانون اساسی ایران هم از دل همین رساله در میاد. یک ترکیبی هم هست توش، از رساله حقوق بشر هست، از قانون اساسی فرانسه هست، از دوره تنظیمات عثمانی هست. توش درباره اهمیت عقل صحبت میکنه که اگر مملکت بالا بره به خاطر عقل رفته بالا، اگه پایین بیاد به خاطر عقل آمده پایین. جزء متفکرینی هم هست که هم خطاب به حکومت حرف میزنه هم خطاب به مردم میگه. بیشتر از همه تو روزنامه قانون البته خطاب به مردم مینویسه برای جا انداختن اهمیت قانون و ایده های اصلی مشروطه. البته خطاب به شاه هم می‌نویسه، یا خطاب به شاه یا خطاب به مشیر دوله. این دوتا نمونه های نوشته های اونطوریشه. حرفاش هم حالا حرفایی که اینجا وارد جزئیاتش نمیخوایم بشیم، ولی میگه که آره ما مسیر وجود داره، ما میتونیم که پیشرفت بکنیم، میتونیم برگردیم. درباره منگنه شدن بین ایران و روس صحبت میکنه، میگه به این شکل اگر حضور این دوتا ادامه پیدا بکنه و ما نتونیم کاری بکنیم، فقط منظورش حضور فیزیکیشون نیست، حضور اثرگذارشون در سیاسته، ما دولتمون مستعجله. اصلا اول ما خیلی شاید احساسشون نمی کردیم، ولی این سیل هایی که اول ما نمیدیدیم چقدر هستن، اینا انقدر بزرگ شدن، شهرهای ما رو خراب کردن، دولت‌های ما رو غرق کردن. ما فکر می‌کنیم اینا ترقی و پیشرفتشون به خاطر صنعته، ولی اصل ترقی اینا کارخونه‌های صنعتیشون نیست، اون تمدنیه که توش اینو ساختن. اونی که مهمه قانونه. درباره تفکیک قوا درباره قانون صحبت میکنه، میگه که یکی باید قانون بذاره، یکی قانون اجرا کنه. نمیشه که اینا مثلا هر دو تا یک جا انجام بشه. ملایم و اصلاح طلبی و اینا هم هست. نمیگه شاه نباید باشه، میگه باید قانون داشته باشیم. قانون باید بیان اراده شاهنشاهی و متضمن صلاح عامه خلق باشه. نقش شاه رو در قانون مملکت حذف نمیکنه، میاد ولی براش یه تبصره میذاره. تبصرهش همینه که وقتی شاه چیزی رو میخواد به عنوان قانون اعلام بکنه، باید حواسش باشه صلاح خلق رو توش ببینه. داره توی یه چارچوبی حرف میزنه مشخصه دیگه که شاه حرفشو بپذیره، راه اصلاحات بسته نشه. داره تلاش میکنه یه چارچوبی برای این بسازه. میگه برای نوشتن قانون باید تمام احکام شرعی و دولتی که مربوط به امور مملکت داری جمع کنیم، با توجه به این احکام قانون بنویسیم. باز یعنی چی؟ یعنی حواسش به جایگاه شرع و رابطه شرع با قدرت هست. ما وارد تفسیر حرفاش نمیشیم، واقعا خیلی بحث هست که این اشارش به شرع اصلا از منفعت طلبیه یا از اینی که مناسبات قدرت رو در جامعه ایران اینطوری فهمیده و تشخیص داده. واقعا هم اینطوری که اولش تو نوشتهاش اونقدری به شریعت بها نمیداد، ولی هرچی گذشت بیشتر اشاره کرد به قدرتش و به اهمیت حضورشون در پشت نیروی مشروطه خواهی. مثلا فکر کنم اینطوری میشه گفت. بگذاریم. کتابچه واقعا کتابچه جالبیه، خیلی واضح توضیح میده، ساده و پایه مفاهیم رو توضیح میده که اصلا حکومت کارش چیه. میگه حکومت کارش اینه که قانون بذاره، قانون اجرا کنه. همین مطلب پایه‌ای و ساده رو میاد توضیح میده و نباید فکر کنیم چون ساده است کار مهمی نیست دیگه. بسیار کار مهمیه و بسیار هم آدم مهمیه. ملکم خان از ارمنی‌های جلفای اصفهان، مؤسس فراموشخانه ایران که اولین لوژ فراماسونری ایران هم میشه، بسیار آدم مهم و اثرگذاریه. ملکم رو به اشاره گفتیم، یه خود ازش از چند تا چیز دیگه هم حرف زدیم. از فکر کنم دیگه معروف ترین و شاید مهمترین نوشته زمان مشروطه هم بگیم. درباره رساله یک کلمه. رساله یک کلمه یه نوشته مال اون دوره که ایده هایی رو که در مشروطه خیلی مهم بودن و اونجا جمع شده کنار هم میشه دید. این اندیشه مشروطه ایرانی اونطوری که درست شده رو اونجا خیلیاش رو میشه جمع شده واقعا یک جا در یک رساله دید. چون ایده ها اومدن مطرح شدن، دهه‌های آخر قاجاری آدمای حرفاشون رو شروع کردن زدن، نهایتاً رسیدن به حرفای شبیه این حرفا. از معروف ترین رساله های نوشته های سیاسی قرن 19 ایرانه و حرفش هم یک کلمه است. میگه راه حل مسئله ما یک کلمه است و اون هم قانونه. شخصیت جالبی هم داره نویسندش، میرزا یوسف خان تبریزی. داره فرانسه مینویسه، رساله رو وقتی داره مینویسه یعنی فرانسه است. خودش هم میدونه که داره چه سند مهمی مینویسه. برای یک کسی نوشته بود توی نامه که کاری دارم میکنم که منافعش از وضع الفبا بیشتره. خیلی داستان عجیبی هم تعریف میکنه که من پیشرفت‌های اینا رو دیدم و خلاصه خواب دیدم و کی بهم گفت و رفتم از کی پرسیدم و این حرفا. خلاصه تهش این که مشکل ما قانونه. اون چیزی که باعث پیشرفت اینها شده یک کلمه است و اون هم قانونه. بعد به اینجا بسنده نمیکنه دیگه، میاد 19 تا از اصول قانون اساسی فرانسه رو ترجمه میکنه و یکی یکی توضیح میده.
بعدم میگه ما همه اینا رو خودمون داریم، ما همه اینا رو تو قرآن داریم بهش عمل نمی‌کنیم. برای هر 19 تا است برای تک تکشون آیه میاره، حدیث میاره و اصلا اون حقوق عامه فرانسه میگه در از حقوق عامه مسلمونا بوده که خب در مقابل حرف آدمی مثل آخوندزاده است که میگه که روح اسلام اصلا با تمدن نمیخونه. حرف یوزر یوسف مستشارالدوله که اینا رو اصلا میگه پایه و اساسش در اسلام بوده بهتر فهمیده میشه، بیشتر پذیرفته میشه. میگه مشکل اصلی روح اسلام نیست، مشکل سنت هایی که در نهاد روحانیت رسوب کرده. مثلا این حرفیه که مثلا آقای فیرحی روش خیلی تاکید داشته. اشاره به قرآن میکنه، اشاره به حدیث میکنه، نه به اون معنی که اینا حالا آدمهای مقید و مذهبی بودن لزوما. این به خاطر اینه که به این نتیجه رسیده بودن یا به این تصور رسیده بودن که تغییری اگر بخواد ایجاد بشه راهش اینه که هوای نهادهای سنتی رو که دیگه الان شکل گرفته و قوی هست داشته باشن. اینطوری امکان موفق شدن بیشتره. و به نظرم اینجا جاییه که جای خیلی مناسبیه که به اون حرف آقای آجودانی که فکر کنم قبلا هم گفتم دوباره فکر کنیم که آقای آجودانی وقتی تخصصی رفت به عنوان متن ادبی، چون تخصصش ادبیات، به عنوان متن ادبی اونطوری که میخونی رفت متون اون موقع رو خوند و تحلیل کرد، تجزیه و تحلیل کرد، به این نتیجه رسید که این کسانی که این ایده ها رو منتقل کردن اینا خودشون از این ایده ها فهم ناقصی داشتن، فهمشون از اصول تجدد کامل نبود. بعد این فهم ناقص رو برای اینکه بتونن یک متحد قوی در جامعه پیدا بکنن دوباره تقلیلش دادن، با مذهب سازگارش کردن و اینطوری متحدانی پیدا کردن. ولی همین تقلیل دادنش دوباره بعد از اون بدفهمی و ناقص فهمی اولیه، این اتفاقاً بعداً شد خودش منبع مشکلی و موانعی در پیش بردن خواستهای مشروطه. امیدوارم درست فهمیده باشم حرف ایشون رو البته، ولی اگه درست فهمیده باشم این خیلی نکته مهمیه. من واقعا از وقتی خوندمش نگاهم به اون متن‌هایی که از اون دوره هست عوض شد که اون وقتی میگه ملت و وقتی میگه قانون و وقتی این حرفا رو میزنه یک چیز دیگری تو ذهنشه، اون چیزی با اون چیزی که من تو ذهنمه احتمالا خیلی متفاوته و فقط نه اینکه متفاوته بلکه احتمالا واقعا درست نیست، تقلیل یافته است. به خاطر تقلیل دادنش یک چیزای مهمی ازش در اومده که بعدا نبودن همون چیزای مهم باعث موفق نشدنش شده. بگذاریم. حرف ولی اینه که این یک کلمه فارغ از اینکه چقدر از این نظر برداشتش دقیقه و درسته و انتقالش دقیقه، مهمه. آدمیت میگه که بین تمام کتاب‌ها و رساله‌ها و مقاله‌هایی که اون موقع نوشته میشد، ترجمه میشد، هیچ کدوم در اهمیت به پای رساله یک کلمه نمیرسیدن که توش از آزادی میگفت، از آزادی خیال و آزادی اصناف و آزادی مذاهب و آزادی مطبوعات و هم نوشته مهمیه، هم نقدهایی که بهش شد. نقد آخوندزاده بهش این بود که میگفت این حرفایی که تو میگی اصلا از شریعت در نمیاد، ولی همش مهم بود. و بازم میبینید دیگه واقعا همین حرفایی که روشنفکرای ما همچنان دارن میزنن، سوالهای یک بخشیشون حداقل همون سوالهای همون موقع است. بگذاریم. یک جمع‌بندی میخواد به نظرم این ویدیو. چند تا اسم و کتاب و ایده جالب و اینها داشت، ولی بالای همه اینا حرفی که داشتیم میزدیم چی بود؟ داشت کمک میکرد یه نگاه گذرایی پیدا کنیم، ببینیم ایده های تجدد خواهی چطوری در ایران پرورش پیدا کردن، رسیدن به مشروطه. چون وقتی یه فکری، یه ایده‌ای در جامعه شکل میگیره، این یه داستان زندگی داره. موافقانی داشته، مخالفانی داشته، بارها چکشکاری شده، یعنی لبه های تیزش گرفته شده برای اینکه گروه بیشتری دورش جمع بشن و هی تغییر کرده، بالا پایین شده. اینا در نهایت تبدیل شده به خواست عمومی، باعث شده یه جریان اجتماعی در حمایت ازش شکل بگیره. ایده هایی که در مشروطه مطرح شدن هم همین مسیر رو طی کردن در جامعه. ایده قانون و عدالت خواهی و تفکیک قوا و اینا واقعا یه مسیر 70-80 ساله رو طی کردن در فکر و نظر و اندیشه یک ایرانیایی که نخبه بودن به معنایی. و ما اینجا باهاشون یه آشنایی اولیه پیدا کردیم با چند تاشون، با چند تا از این منابع، با چند تا از این آدما و چند تا از این نوشته ها. خیلی مفصل‌تر میشه حرف زد، هم درباره این چند رساله‌ای که اینجا بهش گذرا اشاره کردیم و هم نوشته‌های دیگه‌ای که اینجا نیاوردیم توی همین دوره هم نوشته شدن. یک وجه اشتراکی مهم بین اینها، وجه اشتراکی مهم بین نویسنده هاشون همینی که میگم از یه طرف نویسنده میخواد خیلی محتاطانه اوایلش مخصوصا درباره تغییر نهاد سلطنت صحبت بکنه،
و نکته دیگه اینه که همشون دارن تلاش میکنن، بسیاریشون دارن تلاش میکنن این تغییرات رو در چارچوب اسلام ببینن، از آخوندزاده تا میرزا یوسف مستشارالدوله تا حتی ملکم خان، که به نظر میرسه به این ایده همشون رسیده بودن که برای اجرایی شدن اصلاحات در این نظام حکمرانی یه طوری باید دربارش حرف بزنی که منافاتی با قواعد اسلام نداشته باشه. نمونه‌هاش رو هم توی نوشته‌هاشون دیدیم. این تصویری رو که از نوشته‌های اینا ساختیم فکر کنم اینطوری هم ببینیم خوبه، راحت تره. حالا نمودار خیلی دقیقی نیست ولی به نظرم مفیده، چون همه اینایی که گفتیم و دسته‌بندی کردیم تو دو تا گروه اصلی گفتیم. یه سری آدمایی بودن که مترجم بودن یا سفرنامه می آوردن یا هر چی ایده رو از غرب می آوردن یا روزنامه می نوشتن، ایده رو از غرب ولی داشتن می آوردن. یه سری هم آدمایی بودن که دولتی‌های سابق بودن، از تو خود حکومت اومده بودن و بیشتر در گذشته ایران دنبال چاره بودن. اینا بیشتر اندرزنامه و سیاستنامه و اینها می نوشتن. خیلی وقتا مثلا خطاب به شاه می نوشتن، شاه رو خطاب میکردن یا نخست وزیر رو خطاب میکردن، درست و غلط رو به اون میگفتن. از هر کدومش هم چند تا مثال زدیم. حالا مثلا من بعداً شاید این تصویری باشه که بتونم بهش برگردم و دفعه بعد مثلا خواستم دوباره یادم بیاد چی گفتیم توی این ویدیو، این تصویر بهم کمک خواهد کرد. گفتم شاید به درد شما هم بخوره. نتیجه یک مقدار کنجکاوی بود این ویدیو در جواب این سوال که مشروطه‌خواهای ایرانی ایده هاشون رو از کجا گرفتن، به کمک این کتابایی که فهرستشون در توضیحات هست. اگر فکر کردید این چند دقیقه ارزشش رو داشت، یعنی خوشحالین که این چند دقیقه رو براش وقت گذاشتید، از چند دقیقه های خوبتون بود، لطفاً همین الان اینو برای چند نفر بفرستید و کمکشون بکنید که اونا هم بتونن این ویدیو رو ببینن و کمکشون کنید که اگه سابسکرایب نمیتونن بکنن سابسکرایب کنن کانال رو که بقیه ویدیوها رو هم بتونن ببینن. بسیار بسیار ممنون. دم شما گرم.